سرخط مهمترین خبرها: بازداشت 2 تاجیکستانی برای حمله به وکیل روس. شکایت رانندگان تاجیک از راهسازان چین و با حمله اسرائیل به یمن تنش در خاورمیانه بالا رفت. درود بینندگان عزیز، هفته نو را برای شما شاد باش میگوییم. آخرین خبرها از تاجیکستان و جهان را از استودیوی دوشنبگی رادیوی آزادی تقدیمتان میکنیم. امروز 22 ایول سال 2024 است. برنامه را از آخرین خبر شروع میکنیم که در سرخط رسانه‌های دنیا است. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد که از شرکت در انتخابات پرزیدنتی ماه نوامبر دست میکشد. بایدن 21 ایول در اظهارات در شبکه ایکس نوشت منفعت کشور و حزبش تقاضا میکنند که او از معرکه بیرون شود. رئیس جمهوری آمریکا افزود تا آخر مهلت پرزیدنتی وظیفه‌هایش را اجرا خواهد کرد. قرار است جو بایدن در مراجعتنامه تلویزیونی جزئیات تصمیمش را شرح دهد. رئیس جمهوری فعلی آمریکا به جای خودش نامزدی معاونش کامالا هریس را به کرسی پرزیدنتی پیشنهاد کرد، اما هریس باید آواز ضروری را در انجمن حزب دموکرات به دست آورد. فشار فعالان حزب دموکرات به جو بایدن 81 ساله برای دست کشیدن از رقابت‌های انتخاباتی بعد بحث ناکام تلویزیونی با دونالد ترامپ زیاد شد. در این مباحثه تلویزیونی که 27 ژوئن برگزار شد، بایدن نه همیشه توانسته است نظر خود را تا آخر بیان کند و در پاسخ به حرف‌های رقیب با مشکل روبرو شده است. هنوز معلوم نیست که حزب دموکرات به جای بایدن کی را برای شرکت در انتخابات پرزیدنتی ماه نوامبر پیشبری می‌کند. جو بایدن اخیراً گرفتار بیماری کووید 19 شده در خانه‌اش در ایالت دلیور گوشه‌نشین است. دادگاه ولایت سمره روسیه قرار حبس 2 زاده تاجیکستان و 1 شهروند ازبکستان را با گمان قصد کشتار وکیل دومای دولتی و راننده‌اش صادر کرده است. دادگاه روز 20 ایول گفته است که بازداشت‌شده‌ها میخائیل ماتویف وکیل دومای دولتی از سمره را در سرش زدند و دست راننده‌اش را شکستند. حادثه روز 18 ایول رخ داده است. 1 زاده تاجیکستان ارتور باگروف 16 ساله و دیگر نکروز باهروف 19 ساله و شهروند روسیه هستند. مراد موساروف شهروند بازداشت شده ازبکستان 19 سال داشته است. میخائیل ماتویف وکیل دومای دولتی که با اظهارات ماجراجویانش معروف است، ادعا کرده است که حملگران با چوب به دست راننده‌اش و با ظرف شیشگی به سر او زدند، اما 3 نفر از بازداشت‌شده‌ها در دادگاه گفتند که گناه ندارند و قصد کشتار کسی را نداشتند. در اول نسبت به آنها با گمان اوباشی پرونده باز کردند، ولی با تقاضای الکساندر باستریکین رهبر کمیته تفتیشاتی روسیه آن را به قصد کشتار عوض کردند. نشریه 63 رو نوشته است که وکیل دفاع بازداشت‌شده‌ها طلب کرده است تا آنها را در حبس خانگی نگاه دارند. مادر ارتور باگروف در دادگاه گفته است پسرش روسیه را دوست می‌دارد و در یک آزمون به مناسبت عید غلبه صاحب دیپلم شده بوده است. ایبی که نسبت به بازداشت‌شده‌ها اعلام کردند تا 15 سال زندان را پیش بینی می‌کند. جزئیات این خبر را در سامانه رادیوی آزادی با نشان azadi.org بخوانید. بعضی رانندگان ماشین‌های بارکش از کار راهسازان چین در راه دوشنبه خارق شکایت دارند. آنها میگویند چینایی‌ها بعد انجام کارهای ترکشی راه را تازه نمی‌کنند و گذشتن برای ماشین‌های بارکش مشکل می‌شود. رانندگان ماشین‌های بارکش با ارسال 2 نوار به رادیوی آزادی وضعیت را چنین شرح دادند. اینا خیتایا بعد کارشون راه تازه نمی‌کنن. اینجا شوفرها عذاب می‌کشن. و ما خمود می‌رسونیم که همه را چورا دیدی. بیا های قدم گی. های که. بعد کارشون راه خسرو تازه نمی‌کنن. همه جای ماشین رو میزنن یا باشین رو زد بکش کافی. اینا احوال شوفرها. اینجا پروبکا میشه و راه های. اوستا های که اوستا که اینا که نگاه کنی کوری کماردین کلمه ترزه که بسم الله بگو. های که نگاه که راست کشکره بی کماردین گیروی
نظر شرکت چینی و مقامات تاجیکستان به این شکایت هنوز معلوم نیست. راه دوشنبه خارق قلمه با مبلغ چین ساخته می شود. این راه ماشینگر برای تاجیکستان شاهراه مهم استراتژی بین المللی به شمار می رود، ولی با وجود این قسمت های زیادی آن ناهموار و خطرناک است. سالانه در این راه ده ها راننده و مسافر جان می دهند. یک سبب فلاکت های مرگبار نیز خرابی راه است. بینندگان عزیز، اگر شما هم مثل این رانندگان مشکل دارید می توانید نوار گرفته به ما فرستید. فروم بین المللی اقتصادی گزارش تازه‌اش را نشر کرده است که در آن تاجیکستان در برابری گندری یا برابر حقوق مرد و زن میان 146 کشور جهان در جای 112 هم قرار دارد. این در حالی است که سال قبل تاجیکستان 3 زینه بالاتر قرار داشت. همکاران ما از ساکنان و مهمان‌های پایتخت پرسیدند که آیا در تاجیکستان برابری میان مرد و زن وجود دارد؟ آیا زن حق انتخاب شوهر، کسب، درس و یا لباس را دارد؟ همراه ببینیم که ساکنان در این موضوع چی نظر دارند. در سوخت کمتر سوستر ده و در بدخشان هم کمتر سوستر. به فکر من در همین دوشنبه بعد در ولایت ختلان کمتر نابرابره. این خیلی ایزن ها کمتر بستره چه مرمرتو در دوشنبه و در ولایت ختلان به فکر من نمیتوانند خودشون انتخاب کنند، کار کنند یا خانه داشتند یا چه خیلی لباس پوشند یا اساسا در همین دو چیز کار کردن. خیلی لباس وای هم نیست مهم هم نیست کار کردن یا خانه داشتن. مثلا اوله من خانواده شف وای و چسنا خانواده شف اوله من چی بگوید گفتش خب میگم گپی همه میکنم لیکن یکم با خطا نکرد همه اوله یا уважаю ее как женщину. شما هم راضی هستید؟ البته ما وای نمیکنم یکم گپی نوحق گپ زدگی نیست. چی گفته باش همه گپش حقه. با فکر من که خیال میکنم هر دوش یک نیستن، برای که من شخصا رفتم عریضه نوشتم هیچ چاره ندیدن. اگر حقوق زن و مرد برابر میشید یگان چاره بینی میکردن. منم شهروند تاجیکستانم، یکی چاره ندیدن. ما کجا مراجعت کردم دیگه نمیدونم. توکل شد دیگه به خداوند کردم. خدا خودش من شما در خداوند سپردم. گفتم مدلا اومدم یگان سخن نکردم دیگه. گفتم مایل اما عریضه ندیدن توکلتون به خدا دیگه نرفتم. ایت زیاده در مرد زن ایمو بهترین این کارو همین روبارات دولت ما برای زن هم شرایط دادگیه که در نظر در یگان جایی خیلی نیسته. خواهش خودم که جای رو باشه که جای خواهش باشه با خواهش خودم میروم. خواهش شما یا خواهش خودم خاطر با اجازت من بیرون نیستم. شاید باشه برای که طبق قانون نوی حکومت همه بررسی شدن مسئله همه خیلی است بفکرم. برابر نیست که در تاجیکستان که با مردکا و وینده بالاتره نسبت زنوده. همه طرفه باید به حقوق مرد و زن باید برابر باشد و لیکن حاضر با فکرم همه چیز رعایت نمیکنن بسیار جدا. بعضا هستن که من مثال دختری شما یا دختری ما وقتی که خدا شبیه میبینم میگم که من همه باشه با اینوباد میگیریم مثال چیز خواهش و یکی دارد. مثلا من یک دخترچه داشتم ده عموما دیگرش پسر هستم. همین وعده دادن وفا نکردن وعده شما بردن دختری ما خواندگی به 4 سال مد کالج تموم کرده بود و کالجی طبیعه و چیزی شعبه عمومی و همین کار بنمودن حوض بیچاره در یک قشلاق دهقانی کرده است. باور کنید همین علم آور با وای آدم یک طرفش خیش و تبار. ما از زمینش از بعضی مردها از بعضی آدمایی که مثال نمیفهمن دختر ناپسندی میکنه یا کلینشون روحی درست به نشون نمیدین ما از این اویله ها و ایمدیه نارضاییم. باید که حقوق زن و مرد یا که هم کلین هم رنگی هم فرزند خودشون وای کنن حساب کنن دختری خودشون حساب کنن. بینندگان عزیز، اگر شما هم در این موضوع نظری دارید لطفاً در زیر برنامه نویسید.
با حمله اسرائیل به یک بندر در خاک یمن تنش در خاورمیانه زیاد شده است. ارتش اسرائیل روز 20 ایول در پاسخ به حمله حوثی‌ها به تل آویو به خاک یمن حمله کرد. روز از این پیش درونی که به حوثی‌های یمن مربوط می‌دانند به تل آویو حمله کرد و یک نفر را کشت. حوثی‌های یمن که از جانب ایران پشتیبانی می‌شوند از آغاز حمله اسرائیل به غزه اعلان کردند که از فلسطینیان پشتیبانی می‌کنند. اسرائیل بندر حدیده در یمن را خراب کرد. با گفته مقامات اسرائیلی حوثی‌ها از طریق این بندر از ایران سلاح دسترس می‌کنند. یوف گالند وزیر مدافع اسرائیل گفت تاکنون حوثی‌ها 200 بار به اسرائیل حمله کردند و بار اول است که آنها به این حمله پاسخ دادند. او گفت که اگر حوثی‌ها هم حمله‌هایش را دوام دهد باز ضربه خواهند خورد. وزارت تندرستی یمن گفته است که 80 نفر در حمله اسرائیل زخمی شدند و بدن بیشتری آنها سوخته است. روز 19 ایول حوثی‌ها اعلان کردند که به تل آویو به درون حمله کردند. در این حمله یک مرد 50 ساله جان باخت. درون حوثی‌ها را اسرائیل رهگیری کرده نتوانست. حوثی‌ها یک گروه مسلح در یمن هستند که نصف این کشور را در اختیار دارند. اسرائیل میگوید که این گروه از جانب ایران پشتیبانی می شود. بخش یک روز تاریخ را در تقدیم همکارم خیرامان بخزاده تماشا کنید که مهمترین واقعه‌های تاریخی در روز 22 ایول را فرا میگیرد. 22 ایول سال 2012 مقامات به تحقیق قتل گنرال عبدالله نظرов سرداری ریاست کمیته امنیتی ملی پرداختند که شب از آن پیش کشته شد. نیروهای نظامی از دوشنبه به خروق سفربر شده طلب کردند که فرماندهان صحرایی پیشین که در یک قطار جنایت‌ها از جمله قتل نظرов متهم می‌شدند به آنها سپرده شوند. خود این رهبران عملیات ویژه را نمایشی نیرو از طرف حکومت نامیدند. در عملیات خروق 23 نظامی و 21 شهروند ملکی کشته شد. 22 ایول سال 2018 دختر مهاجران تاجیک هویدا تلازاده 5 ساله در شهر سیرپوخوای روسیه تجاوز و بعداً کشته شد. قتل وحشیانه کودک مورد محکومیت مقامات و فعالان حقوق در روسیه و تاجیکستان گردید. تلاش‌های جزا دادن گمانبر اصلی کشتاری و الکساندر سیومین هنوز نتیجه نداده است. 22 ایول سال 1989 با تلاش‌های روشنفکران و فعالان دموکراتی در تاجیکستان شوروی زبان تاجیکی دولتی شد. تا سال 2009 این روز به حیث عید زبان تجلیل می‌شد، ولی پارلمان تاجیکستان 5 اکتبر سال 2009 طرح نوی قانونی زبان را تصویب و روز عید زبان را نیز به 5 اکتبر کوچاند. صبح امروز در بانک تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسیه به 120 سامانی برابر است. 100 دلار آمریکایی باشد تا 1060 سامانی ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، به پایان برنامه امروزه نوید رسیدیم. لطفاً نظر و پیشنهادهای خود را در زیر برنامه به ما نویسید. تا فردا، خدا نگهدارتان.